سلام بچه ها، خوش اومدین به یه ویدیوی دیگه. امروز با هم دیگه قراره یه ساعت روسی خوشگل و جذاب درست کنیم. پس تا انتهای ویدیو با من همراه باشین. برای شروع کار من یه بیس 40 سانتیم رو با رنگ اکریلیک سفید شروع میکنم به رنگ آمیزی کردن. زمینه کارم رو کاملا با استفاده از رنگ اکریلیک رنگ آمیزی میکنم و کل کار رو پوشش میدم. اگه شما میخواید این رنگ‌آمیزی رو انجام بدین، بسته به نوع کاری که دارین میتونید یعنی اون طرحی رو که انتخاب کنید بیس کارتون رو هم نزدیک به اون کار رنگ‌آمیزی کنید. خب بعد از اینکه کارمون خوش شد 90 گرم رزین و 45 گرم هاردنر که اینجا رزین من رزین نیمه غلیظه خوب ترکیب میکنم با هم دیگه. دیواره ها کف لیوان رو به خوبی ترکیب میکنم تا این رزین و هاردنرم کاملا با هم ترکیب بشن و یک ماده صاف و یک دستی رو داشته باشیم. اگه دقت کنید من الان اینجا کمترین، یعنی اصلا تقریبا هیچ حبابی این ترکیبم نزد، به خاطر اینکه دمای اتاقم تقریبا 27 درجه است و یک دمای مناسب برای کار با رزینه و اینکه کاملا رزین و هاردنر بعد از ترکیب شدن آنچنان حبابی نخواهند داشت. برای ادامه کارم من میام اون ترکیبم رو توی 2 تا لیوان دیگه تقسیم میکنم، یعنی در اصل توی 3 تا لیوان. حجم بیشتری از رزین و هاردنرم رو با رنگ خمیری سفید ترکیب میکنم و 2 تا کف لیوان هم، یعنی مقدار طلاییمون که با پودر فلزی طلایی قرار ترکیب بشه رو خیلی کم در نظر بگیرید. برای رنگ دیگه از کارم من رنگ خمیری بنفش رو در نظر گرفتم که این 4 رنگ ها رو با رزین و هاردنرم به خوبی ترکیب میکنم. رنگ های خمیری رنگ های سنگینی هستن، کف لیوان میشینن، بنابراین شما باید اونها رو به خوبی با این رزین و هاردنرتون ترکیب کنید. اینجا رنگ بنفش من یه کوچولو غلظتش زیاد بود و به سختی ترکیب شد، ولی با این حال ما اونو کامل ترکیب میکنیم. و اینکه ترکیب رنگ های خمیری با رزین و هاردنر باید به جوری باشه که شما حاله های از رنگ رو دیگه توش نبینید، یعنی انقدر ترکیبتون خوب با هم مخلوط شده باشه. بعد از اینکه این کار رو انجام دادین میاید رنگ خمیری سفیدتون رو کاملا روی بیستون پخش میکنید، یعنی کل لیوان رو روی سطح کارتون خالی میکنید و کل بیس 40 سانتتون رو پوشش میدید که من اینجا با دستم کمک میگیرم برای اطراف کارم، برای اینکه شره نکنه. حالا تا لبه ها نزدیک میکنم. برای اون کوچولو مقداری که باقی میمونه هم با استفاده از چوب آب اسلاین اطرافش رو کاملا با رزین پوشش میدم. برای اینکه پشت کارتون کثیف کاری نشه، شره نکنه، میتونید از چسب کاملاین استفاده کنید، از چسب لاتکس استفاده کنید، پشت کارتون رو بپوشونید، لبه های کار رو بپوشونید تا بعد از اتمام کارتون دردسر آنچنانی نداشته باشه که تو ویدیوهای قبلی همه این نکات رو کاملا بهتون توضیح دادم. بعد از اینکه رنگ خمیری سفیدتون رو روی سطح کارتون پخش کردین یه حبابگیری جزئی میکنیم، ولی خیلی کاملا سطحی که حباب هایی که روی سطح کار هستن کاملا از بین برن. برای اینجا که این بیسمون ما چون قطر خیلی کمی از رزین و هاردنر رو میریزیم مشکلی پیش نمیاد که ما بیایم حباب گیری کنیم، ولی حباب گیریتون به صورت دورانی باشه، یعنی دستتون رو ثابت روی کار نگه ندارید. بعد از اون رنگ خمیری بنفشم رو به صورت خطی روی کارم اضافه میکنم و رنگ پودر فلزی طلاییم هم به صورت نامرتب کنار رنگ بنفشم میریزم برای طرحی که به کارم میخوام بدم که این مقدار میتونه بیشتر و یا کمتر بشه بنا به سلیقه شما، یعنی این دست شماست که این مقدار رو بیشتر یا کمتر کنید. این طرحی هم که ما داریم انجام میدیم یک تکنیکی دیگه هست، تکنیک روسی هست، یعنی یک طرح دیگه از تکنیک روسیه که ما اینجا داریم استفاده میکنیم و با استفاده از سشوار میایم اون رگه هایی رو که ایجاد کردیم رو به صورت موج های بالا و پایین
ایجاد میکنیم. یعنی حالت سشوار گرفتن به این صورته که از پایین یک بار به سمت بالا و از بالا به سمت پایین میگیریم که این موجها به صورت دو طرفه باشن که هم کارمون قشنگتر میشه و همین که تقریبا بیشتر جاهای بیسمون رو پوشش میده. همونطور که میبینید من این کار رو با سشوار انجام دادم. شما با سشوار خانگی میتونید انجام بدین. با استفاده از یک نی یا لوله خودکار میتونید انجام بدین که خب یه مقدار کارتون رو سنگین تر میکنه، سخت تر میکنه، ولی برای قسمت هایی از کارم من میام با استفاده از خلال دندون رگه هایی از رنگ فلزی، پودر فلزی طلاییم رو ایجاد میکنم و با استفاده از نی اونها رو باز میکنم. بچه ها یه نکته‌ای که باید خدمتتون حتما عرض کنم، چون رزین ما غلیظ نیست و رزین همچنان برای رسیدن به اون تایم اصلیش در حال حرکته، حتما توی چندین مرحله بیاین این سشوار رو روی کارتون بگیرین تا موجهاتون خراب نشه و موجهای قشنگی داشته باشید تا زمانی که رزین به حالت ژل تایمش نزدیک میشه. و اینکه شما حتما این نکات رو رعایت کنید. و این الان هم من با استفاده از یه لوله خودکار قسمت هایی که حالا خودم اومدم مجددا ایجاد کردم رو با استفاده از اون لوله خودکار به حالت دمیدن میام اون قسمت ها رو باز میکنم. اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتین و این آموزش ها براتون جذاب، ممنون میشم که لایک کنید، کامنت بذارین، کانال رو اگه ساب ندارین سابسکرایب کنید و با حمایت هاتون برای ارتقای کانال من رو واقعا شرمنده خودتون میکنید. خب اینجا من با استفاده از اون رنگی که باقی مونده و یعنی رنگ خمیری بنفشم مجددا میام قسمت هایی رو برای اینکه پررنگ تر باشه میام به صورت همونطور که میبینید خطی با استفاده از چوب آب اسلایم روی کارم ایجاد میکنم که مجددا میتونید اون قسمت ها رو سشوار بگیرین و با باد سشوار اونها رو باز کنید اگه میخواید موجهای خیلی بزرگتری داشته باشید. این مقدار رزینی هم که من درست کردم یعنی 90 گرم رزین و 45 گرم هاردنر کاملا برای بیس 50 سانتی قطر 1 میلی متر کاملا اندازه خواهد بود. قسمت های دیگر هم شما میتونید خط خطوط ایجاد کنید که میگم اون باز به سلیقه شما بستگی داره. بعد از اینکه این کارا رو انجام دادید به اون نتیجه دلخواه رسیدید، نوبت میرسه به حبابگیری که به صورت دورانی با یک فاصله مناسب برای اینکه سطح کارتون نسوزه حبابگیری میکنید و دستتون رو مدام حرکت میدید. و قبل از اینکه حبابگیری کنید حتما یه چند دقیقه زمان بدین، بذارین حباب رو به سطح کار بیان، بعد حبابگیری کنید و تمام. یعنی که بعد از اون دیگه شما میتونید روی سطح کارتون رو بپوشونید. بعد از اون میتونید روی سطح کارتون رو بپوشونید و اجازه بدین که کارتون زمان 24 ساعت بگذره و کارتون خوش بشه. اینجا من مجددا باز میبینم که دوست دارم یه سری خط خطوط ها باشه و به کارم اضافه میکنم. بعد از اینکه کارمون خوش شد، حالا شما برای نصب عقربه ها میتونید، عذرخواهی میکنم، اعداد ساعت میتونید از رینگ استفاده کنید، از اعداد استفاده کنید، حروف یونانی استفاده کنید، یعنی هر چیزی که بسته به سلیقه شماست. من اینجا از رینگ مقوایی استفاده میکنم، از رینگ های مولتی استایل که پشت چسبدار هستن و کارتون رو راحت تر میکنن میتونید استفاده کنید که من اینجا برای چسبوندن کارم از چسب چوب استفاده میکنم. پشت کار رو چسب چوب میزنم و روی کارم با رعایت این که خطها با کدوم سمت باشن رینگم رو نصب میکنم تا اون نظم و ترتیبی که بین طرحم و اعداد هست رو برقرار کنم. اون جاهایی هم که لکه های از چسب چوب بود با استفاده از یه دستمال و آب میتونید کاملا برطرف کنید. اجازه بدین چسب چوب خشک بشه
مجددا کارمون رو تراز میکنیم و برای لایه دوم هم من 90 گرم رزین و 45 گرم هاردنر رو خوب با هم ترکیب کردم که اینجا ترکیب کردم و روی سطح کارم منتقل میکنم. کاملا رزینم رو روی سطح کار میریزم، مجددا با دستم این رزین و هاردنر رو روی سطح کار پخش میکنم تا همه جا به صورت یک دست ما این رزین و هاردنر رو داشته باشیم. بعد از اینکه این لایه رو پخش کردین، برای زیبایی بیشتر کار میتونید از سنگ‌های کریستالی استفاده کنید که من از اینجا از سنگ‌های کریستالی سایز ریز رنگ بنفش و طلایی استفاده می‌کنم و قسمت‌هایی رو که احساس می‌کنم کارم رو قشنگ‌تر می‌کنه میام روی همین لایه دومم، یعنی قبل از اینکه خشک بشه، این سنگ‌های کریستالیم رو اضافه میکنم، یعنی ترکیب زرد و بنفش رو کنار همدیگه قرار میدم و این به زیباتر شدن کارم هم کمک میکنه که شما میتونید این قسمت رو حذف کنید. دوستای خوبم، کلی آموزش ساعت دیگه هم تو پیجم هست، حتما شما رو دعوت میکنم که اونا رو ببینید. هر سوالی داشتید برام کامنت کنید. اینجا من قسمت تقریبا وسط و میانه و انتهای بالا و انتهای کارم رو سنگ میریزم، حباب گیری میکنم و مجددا اجازه میدم که کارم خشک بشه. اینم حالا نمای نزدیکتر از کار با سنگ های کریستالی. خب بعد از اینکه لایه دوم خشک شد، ما میایم برای نصب موتور ساعتمون وسط کار رو پیدا میکنیم با استفاده از خطکش و یا شابلون ساعت و با استفاده از دریل و مته مرکز کار رو سوراخ میکنیم، موتور ساعت رو نصب میکنیم و نوبت به عقربه ها میرسه. برای ثانیه شمارم اگه ثانیه شمارتون مثل این قرمز بود، با استفاده از ماژیک سربی و یا با استفاده از ترکیب وارنیش پای تینر و پودر فلزی طلایی اونو رنگش میکنید و روی کار نصب میشه و به همین راحتی ساعت شما آماده است. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشین. تا یه ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.